Murat Onalmış, Birce Akalay, Salan Soyder, Arman Okay, Görkem Kambolat Arsalan, Levent Yilmaz, Ayşegül Günay, Salma Kutlu, Olvi Alıca Kaptan, İpek Erdem, Yilmaz Calayir, Parvin Onalp, Kıvanç Kilinç, Ferdos Budol, Arhan Duran, Oğur Aslan, Tora Kaftancıoğlu ve Eşil Yücesoy. Müzik Aytekin Ateş. نویسندگان فیلمنامه ایلم جان پولات و سما ارگنکون. تهیه کننده شکرو افشار. شمیم عشق. یوسف، یه قولی به هم بده. که هرچی شد از هم جدا نشی. هرچی که شد کنار هم بمونی. باشه؟ قول میدم. قلب من دیگه متعلق به توه. چرا گریه میکنی؟ از خوشحالی. مادر عزیزم، شما کی اومدین؟ مگه صبح زود نرفته بودیم امارت؟ رفتم امارت و صبحونشون رو حاضر کردم و غذای شب و بار گذاشتم. بعدش هم اومدم پیش تو. از دکترت اجازه گرفتم، گفت از امروز هر غذایی که دلت بخواد میتونی بخوری. سرمم از دستت در آوردن، بعد از ظهر مرخصی. این خاگینه خیلی خوشمزه است. من درست کردم فقط به خاطر تو که میدونستم دوست داری. پسرم، دردی چیزی که نداری؟ من چیزیم نیست مادر. یعنی نمیخواد نگران باشین، دیگه گذشت، جای نگرانی نیست. چطور نگران نباشم عزیزم؟ تو تنها کسی هستی که تو زندگیم دارم. وقتی تو اون حال و روز دیدمت فقط خدا میدونه چه حالی شدم. نمیدونی چقدر دعا کردم، از خدا خواستم بهت سلامتی بده. اگه تو آسیبی ببینی زندگیم جهنم میشه. تو سلامت باش، من مریض میشم. تو زندگیم بیشترین و بدترین آسیبو به خاطر شما دیدم. حالا این حرفا چه فایده داره؟ خب حالا کاریه که شده، نمیشه تغییرش داد. یعنی این که تو منو بخشیدی؟ تو خودتو میبخشی مادر؟ همه چیزو به قبل برگردون، منم میبخشمت. بله خانم پرستار، ایگیت ایشیلیورت. دیروز بستری شده، میخواستم حالشو بپرسم. خوبه، بهتره. امروز حالش خیلی بهتره. میخواین وصل کنم اتاقشون؟ نه ممنونم. من فقط میخواستم ببینم حالشون خوبه یا نه. نیازی نیست وصل کنین. روز بخیر.
خدای شکرت. منور تو اتاقتی دخترم؟ تو هنوز از خواب بیدار نشدی؟ واقعا آفرین به تو. همه سر میز صبحونه منتظر تو هن عزیزم. مامان من دیشب اصلا خوب نخوابیدم. بذار یه ذره دیگه بخوابم، شما منتظر من نشین. عزیزم معلومه حتما تا صبح داشتی فکر میکردی چطوری موضوع رو به آیگار بگی. خب من الان میرم به دخترها میگم یه چای سبز برات درست کنن. یه فنجون که بخوری دیگه اصلا احساس خستگی نمیکنی عزیزم. نه نمیخوام مامان جون. من اگه یکم بخوابم حالم خوب میشه و سر حال میام. منور نمیشه همینطوری تو تخت خوابت بخوابی عزیزم. بذار یکم ماساژت بدم. مامان نمیخوام. اول صبحیم اگه چای سبز بخورم معدم درد میگیره. تازه بابا اینام سر میز صبحونه منتظرن. برین منتظرشون نذارین. عزیز دلم خیلی خسته به نظر میرسی. باشه پس من به دخترها میگم بعدن یه چیزی برات درست کنم بیارن اتاقت بخوری. باشه مامان. بابا پسرم حالت چطوره؟ ببینم که سر حالی. خوبم خدا رو شکر. از اینجا که بیام بیرون انشالله بهترم میشم. گفتم که تو تنها پسرمی، میارمت بیرون. ممنون بابا مرسی. میگم این وکیلی که برام گرفتیم واقعا کار درسته. بابا اینجا خیلی وقتم تلف شد. از کار و زندگی افتادم. اینجا هیچ کاری ندارم. نمیدونم وقت چجوری میگذره. ولی من حسابی عوض شدم. وقتی از اینجا بیام بیرون خودت میفهمی. پس اینجا ازت یه مرد ساخته پسرم. درسته به خدا. یه موضوعی هست بابا. اگه بهتون بگم ناراحت میشین نه؟ نه پسرم بگو چی هست؟ موضوع حواس بابا. اسم هوا رو نیار. مگه من بهت نگفتم که باید اون دختره رو بیخیال شی؟ بابا تو رو خدا اول گوش کن. به چی باید گوش بدم؟ قربون اون قیافه ماه تو رو خدا اول گوش کن. یه دقیقه صبر کن. این چیه پسر؟ نگو که با هوا حلقه رد و بدل کردی. خیلی خوش گذشت. واقعا ممنون. خواهش میکنم. پول اتاقو نمیدی؟ وقتی شما خواب بودی من همه ای کارا رو کردم. ممنون. بابا یه دقیقه بشین. یه با هم دیگه حرف بزنیم. باور کن که شما حوا رو نمیشناسین بابا. اون دختر جز من به هیچ مردی نگاه نمیکنه. الان من چند وقت اینجام. اون اصلا منو فراموش نکرده بابا. با این که میدونه ممکنه حالا من بیرون نیام بابا جون. کافیه. ممکنه بتونه تو رو گول بزنه اما منو نمیتونه فریب بده. تنها خواسته اون اینه که تو رو به دست بیاره. همین که خرش از پل بگذره خودشو نشون میده. میفهمی اون فقط دنبال پولته. بابا خیلی دارین دیگه تون میرینا. هوا منو دوست داره. باشه پس هر کاری دوست داری بکن. بابا این کارو نکن. قربون اون شکل ماهیت این کارو نکن. من تنها پسرتم. میخوای بدون تو ازدواج کنم؟ چی میشه رضایت بدی؟ یه بار برو با بابای هوا صحبت کن ببین چی میشه. امکان نداره پسرم. من خونه اون مرده که احمق نمیرم. اون دخترم نمیخوام. خودتون که همه چیزو حل کردین. اونم قبول کرده پس دیگه کار تمومه. بابا تو رو خدا اینطوری رفتار نکن. قصد من کوچیک کردن شما نیست. این رسم و رسومه. تا ما خیلی با هم دیگه خوشبخت میشیم. به من اعتماد کن. اون دختره باید از روی جنازه من رد بشه تا عروس خونمون بشه. دیگه خودت تو تایشو بخون. میتونیم تا تابستون صبر نکنیم. فوراً ازدواج کنیم. ها؟ نمیدونم. هنوز هیچ کاری نکردیم. اینم هست.
اما عروسمون که حاضره. بهتر اول برگردیم شهرمون. منم با مامان بابام صحبت کنم ببینم نظرشون چی. اصلا دوتایی حرف میزنیم. اگه تنهایی حرف بزنی شاید زشت باشه. نه عزیزم، منظورم این نبود. یعنی خب باید همه چی آماده کنیم دیگه. تو الان همه چیز منی. مادر و پدر تو هم مثل مادر و پدر من. هر کاری لازمه به من بگو. باشه؟ باشه. آخه شما چه جور آدمایی هستین؟ ما از دست تو و دخترت نباید آرامش داشته باشیم؟ وا این آدم داره چی میگه رمزی؟ شما خوب میدونید من چی میگم. منو نگاه کن. شما برو تو. من میخوام با این آقا صحبت کنم. گیر چه آدمایی افتادیم. والا منم نمیخواستم قبول کنم به خاطر جنیت شما که تو زندان قبول کردم. یعنی چی نمیخواستم قبول کنم؟ منو فریب نده رمزی. شنیدم که خودت حلقه نامزدی رو دستشون کردی. کردی. میکردم هرچی بیشتر مخالفت کردم اونا پافشاری بیشتری کردن. گفتم بذار هر کار میخوان بکنن. من این چیزا رو نمیفهمم. قبلا هم بهت گفته بودم نمیذارم پسرم دخترتو بگیره. حالا هم یه پدر باش و برو به دخترت بگو که فکر پسرم از کلش بیرون کنه، وگرنه میدونم چی کار کنم. خسته شدی؟ نه. از وقتی راه افتادیم هیچ حرفی نزدی. وقتی رسیدی خونه استراحت میکنی. فکر کنم خسته شدی. کاش همیشه فقط خودمون دوتا بودیم. کاش توی خونه دور از همه زندگی میکردیم. الانم فقط من و تو اهمیت داریم. عشق ما خیلی بزرگ و قشنگه. بقیه اهمیتی ندارن. آی نکنه برادرت باشه. توی پسرم، خوش اومدی. خیلی ممنون خانم، اینا برای شماست. خیلی ممنونم، لطف کردی. اینا رو هم خریدم که بعد از شام با هم دیگه بخوریم. خب البته اگه برای شام دعوت داشته باشم. این چه حرفیه؟ حتما بفرمایین اینجا بشینین. بفرمایین. دخترم این گلا رو ببر بذار تو گلدون. گلدونش بزرگ باشه. زود باش. چشم خانم. اینم برای تو خریدم. همیشه میگفتی که خیلی به کتاب خوندن علاقه داری. رفته بودم آنکارا از یکی از دوستام خریدم. خیلی ممنون. جدا شدن برام سخته. درسته، ولی خیلی طول نمیکشه. با مادرت اینا صحبت کن. همونایی که قرار گذاشتیمو بگو. به منم خبر بده. باشه.
میخوای کمک کنم وسایلتو ببری؟ نیست. حوا دختر گلم. مامان تو چرا برگشتی؟ چیزی شده؟ دلم برا تنگ شده بود. تو رو خدا راستشو بگو چیزی شده؟ نکنه اذیتت کردن؟ مامان یه دقیقه آروم باش، بذار بغلت کنم. خیلی دلم برا تنگ شده بود. دختر خوشگلم. کارهای دولتی چطور پیش میره آیگار خان؟ خبر خاصی که نیست. فعلا که هیچ مشکل خاصی نیست قربان. خانم یوسف خان اومدن. آی خدایا شکرت. اوه میبینم که همه اینجان. پسر عزیزم. به خدا چشممون به در خشک شده. چشت روشن حمیت خانم، چشت روشن. چطوری بابا؟ خوبم پسرم. چطوری پسرمو؟ ممنون خوبم. خوش اومدی داداش. ممنون خواهر جون. کارت انجام شد پسرمو؟ انجام شد پسرم. این کاری که انجام شده چیه پسرم؟ بگو تا ما بفهمیم. شما تو کار بچه دخالت نکن. بیا بشین پسرم. اوه اوه عجب غذاهای خوشمزه‌ای داری. بله خاله. برگشتی دخترم؟ بله. شما فوراً از همه چی خبردار میشی؟ من همیشه از همه چیز خبر دارم. منتظرم بدونم چه اتفاقی افتاده. چی کار کردی؟ حلقه رو ازش گرفتی؟ بله. همونی شد که میخواستم. آفرین به تو دختر. گفتی این موضوع تمومه، اما بازم خودت بهترین تصمیم رو گرفتی. منو ناراحت کردی اما به نتیجه رسیدیم. زود باش بیا اینجا یه قهوه بخوریم با هم گپ بزنیم. الان نمیشه خاله. نمیتونم بیام. باشه خودت میدونی. آفرین به تو. اما این حلقه رو یوسف نه بلکه من دستت کردم، یادت نره. مگه میشه یادم بره؟ از دست تو دختر. خیلی خوب باشه پس فعلا خداحافظ. بعداً با هم حرف باشه خداحافظ. یعنی چی؟ من که چیزی نفهمیدم. یوسف واسه چی اومده اونجا؟ به خاطر من. یوسف به هم پیشنهاد ازدواج داد. پس واسه این محصولات جدید که دارین تولید میکنین مجبور شدی با عجله بری استانبول. اونم بی خبر آره؟ آب و هوای استانبول همیشه به این پسرعموی ما ساخته. حالا نمیدونم این بار شیر برگشته یا اینکه کاراش خوب پیش نرفته، اما خیلی خوبه که برگشته. جاش خیلی خالی بود. راستش وقتی هر کدوم از شماها پیش ما نیستی اینجاتون سر سفره خیلی خالیه. ببین دوباره دور هم جمع شدیم برادر.
حالا که رفتی اونجا حتما به بتولم یه سر زدی، درسته؟ نکنه واسه همینه که انقدر سر حالی؟ چرا یهو حرف بتولو میزنین؟ من اصلا به بتول فکر نمی کنم. آی پسرم خیلی زشته. اگه اون دختر بفهمه تا استانبول رفتی حتی یه زنگم بهش نزدی، به خدا خیلی ناراحت میشه. شما خودتون ناراحت نکن زنمو. اگه پسرمو بهش زنگ نزده یه دلیلی داشته. چه ازدواجی؟ از کی اجازه گرفتی؟ کی بهت اجازه داده؟ مامان چرا انقدر عصبانی شدی؟ من نفهمیدم. یوسف منو دوست داره، منم اونو دوست دارم. کدوم دوست داشتن؟ فکر میکنی اونا این کارو برای تو میکنن؟ اونا تو رو قبول میکنن؟ بعدش هم دستتو میگیرن و با خودشون میبرن خونهشون؟ بله مامان، یوسف بهم قول داده، قسم خورده هر کس هر حرفی بزنه، هر کاری هم بکنه من همسر قانونیش میشم. یعنی تو همین دروغا رو باور کردی ها؟ آخه تو اونا رو نمیشناسی، من میشناسم. حوا، الهی قربون شکلت برم، برگرد استانبول، خودتو نجات بده. مامان چرا این کارو میکنی؟ چرا؟ من فکر میکردم شما خوشحال میشی. شما همه کس منی. حرف شما برام سنده، اما این بار به حرفت گوش نمیدم. من با یوسف ازدواج میکنم. حالا هم اگه اجازه بدین میخوام برم توپراکو ببینم. حوا، حوا دخترم. بابا خوش اومدی دخترم. خیلی دلم برات تنگ شده بود، جدایی خیلی سخت بود. منم خیلی دلم برات تنگ شده بود. خب یوسف چی شد؟ مشکلتون حل شد؟ حل کردیم. به این پیشنهاد ازدواج داد، منم این دفعه قبول کردم. خدا رو شکر. خدا رو شکر، بالاخره خنده دخترمو دیدم. وقتی از اینجا رفتی گفتم دیگه همه چیز تموم شد، اما به لطف خدا همه چیز به خوبی پیش بره انشالله. ایشالله بابا جون، ممنون. تازه قرار یوسف بیاد اینجا و من از شما خواستگاری کنه. راست میگی؟ یعنی یوسف هانچی اغلو میاد خواستگاری تو؟ خب معلومه، مگه رسم و رسوم همین نیست؟ پسر باید بیاد خونه دختر رو خواستگاریش کنه. ببین منو، انگار قسمت ما اینه که با هانچی اغلوها فامیل بشیم. این وقت شب کجا میری؟ دارم میرم پیش توپراک، باید باش حرف بزنم. آره حتما، تو خودت باهاش حرف بزن و همه چیو بهش بگو. فقط یوسف تازه منو رسونده تا دم خونه، حالا اگه دوباره برم اونجا خوبیت نداره. چطور شما هم اگه اشکال نداره با من بیاین، شما توپراکو صدا کنین بیاد پایین. خب یه کار دیگه هم میشه کرد. توپراک میخواست بره ایگیتو ببینه، تو برو بیمارستان پیش ایگیت، منم میرم توپراکو میارم. چی؟ چه بیمارستانی بابا؟ مگه ایگیت چه شده؟ دیشب جواب SMS همو ندادی. این یعنی اینکه هنوز منو نبخشیدی؟ ببخشمت؟ من ازت متنفرم. آره میدونی، درسته، مجبورم که باهات ازدواج کنم، اما فقط این کارو به خاطر ایگیت انجام میدم. اینو یادت باشه، هرگز مال تو نمیشم، هرگز. چطوری اینطوری شد؟ من که نمیفهمم. ولش کن، پیش اومد دیگه.
تو استانبول چی کار کردی؟ جای قشنگی بود، خیلی قشنگ. اما اگه میدونستم تو به این حال روز افتادی، دوست دخترتو از استانبول با خودم میآوردم. اینطوری زودتر حالت خوب میشد. حوا، دختری که من عاشقشم تو استانبول نیست، همینجاست. چی؟ چرا تا امروز به من هیچی نگفتی؟ دستت درد نکنه. مجبور بودم. چرا آخه؟ چون دختری که من دوستش دارم منوره. منور، چی شده دخترم؟ هیچی مامان. عزیزم، من تا حالا ندیده بودم انقدر تو خودت باشی و گریه کنی. نکنه آیگار حرفی بهت زده؟ نه، من فقط نمیدونم چطوری باید باش حرف بزنم. اون خیلی آدم خوبیه، اصلا نمیدونم باید چی کار کنم. منفر، اگه زودتر به هم گفته بودی الان کارمون به اینجا نمیکشید. خیلی خوبه، مامان بهت کمک میکنه عزیز دلم. نه، من خودم باید این موضوع حل کنم. این چه حرفی منور؟ من مادرتم، معلومه کمکت میکنم. زود باش عزیزم، بلند شو. اگه پدرت تو رو اینطوری ببینه خیلی نگران میشه. منم میرم چند دقیقه با آیگار حرف بزنم. منور، پس خاله بهت گفت به هیچ کس حرفی نزنی؟ آخه چرا؟ اگه میدونست که منورم تو رو دوست داره، چرا نذاشت تو بری با یوسف حرف بزنی؟ نمیدونم. هر وقت ازش میپرسیدم میگفت من یه برنامه‌ای دارم. صبر داشته باش. راستش هر وقت بهش میگفتم من دیگه نمیتونم صبر کنم و میخوام برم و همه چیزو بهش بگم و خودمو خلاص کنم، هر بار یه جوری مانعم میشد. اما هیچ وقت نگفت برنامه‌اش چیه و میخواد چی کار کنه. حالا هم که به اینجا رسیدیم. بگو ببینم این اتفاقا کی افتاد؟ بعد از این که من و توپراک اومدیم امارت؟ آره، من و منور با هم قول و قرار گذاشته بودیم. قرار بود درسم که تموم شد برم با داداشش صحبت کنم. مادرم هم خبر نداشت. اما وقتی برگشتم استانبول، هر بار که خواستم با داداشش در این مورد صحبت کنم مادر مانعم میشد. میگفت تو صبر کن، هیچ کاری هم نکن، من خودم قدم به قدم برنامه ریزی میکنم، تو فقط بشین و هیچ حرفی هم نزن. منم گوش کردم. کاش هرگز به حرفش گوش نمیکردم. منم دقیقاً مثل تو فکر میکنم. که قدم به قدم برنامه ریزی کرده بوده. آره، اما اگه من حوام این بازی رو تمومش میکنم. نگران نباش. یعنی چی؟ تو میدونی مادرم چی تو فکرشه؟ الان دیگه میدونم. کجا میری حوا؟ خیلی متشکرم. خب قرار بود که تا بهار صبر کنیم، اما اگه شما هم موافق باشین میتونیم زودتر مقدمات عروسی رو آماده کنیم. آی نه عزیزم، ما هنوز خیلی کارا باید انجام بدیم. نه نمیشه اینقدر زود بعد از نامزدی عروسی بگیریم. نه، من که میگم باید صبر کنیم. منور،
چرا اونجا وایسادی؟ بیا بشین خواهر جون. نه همینجا خوبه داداش. خواهر حوا اومده، دم در منتظر شماست. دخترم چی شد یه دفعه نظرت عوض شد؟ تو به زودی خانم این خونه میشی، چرا نیومدی تو؟ شما بیاین بیرون، خاله من الان نمیام تو. بیا دختر بذار بغلت کنم، خیلی خوشحالم کردی اومدی. نمیخواد، برو کنار. دلت تنگ شده؟ همه این کارا رو کردی چون منو دوست داری؟ فقط به آینده من فکر میکنی؟ میخوای زندگی ما رو نجات بدی؟ آره سلطان خانم. تو رفتارت خیلی عوض شده، نکنه زده به سرت؟ راستش تازه عقلم داره کار میکنه. کاش زودتر همه این چیزا رو فهمیده بودم. اما دیگه پرده از جلوی ششام رفته کنار. دیگه علت همه این کاراتو میدونم. خب درست همونطور که میخواستی بازی رو پیش بردم. قدم به قدم اون برنامه‌ای که میخواستی رو برات اجرا کردم، درسته؟ ما با هم نامزد شدیم. شغل تو هم اینجا دیگه تضمین شده است. حالا وقتی که ما تو با هم ازدواج کنیم، تو اون کایماکان که خیلی هم ازش خوشت نمیاد و از سر راه بر میداری تا منور و ایگیت به هم برسن. خب البته ایگیت از این بازی خبر نداره. تو خیلی راحت منو پسر عزیزتو به خاطر حرص و طمع خودت قربانی کردی خانم سلطان. متاسفم. چرا ساکتی؟ جواب بده. تو ازم هیچی نخواستی ولی من برات یه چیزی آوردم. ممنونم داداش. زحمت کشیدی یوسف. به من نگاه کن. چرا صورتت کبود شده؟ چی شده دخترم؟ به خاطر تو زندگی من داشت نابود می شد. نه فقط من، توپراکم همینطور. اما وای، کسی که حتی به فکر بچه خودش نیست معلومه که به فکر ما هم نیست. داری اشتباه میکنی. چطوری میتونی اینقدر خودخواه باشی؟ تو چه جور آدمی هستی سلطان؟ دهن تو ببندی که خرت از پل گذشت، یادت رفت یه شوهر نصیب شده که حتی تو رویاهات هم نمیدیدی. دیگه چی میخوای؟ اگر من شما دوتا رو به این عمارت نمی آوردم الان باید به اون مادر مریضت و اون خواهر بی دست و پات تو کوچه ها گدایی میکردی. حالا به جای اینکه به جونم دعا کنی داری بی صفتی میکنی. حق داری. خوب نگاه کن، از این به بعد تو این عمارت باید دستورات منو اجرا کنی. میدونی وقتی بیام اولین کاری که میکنم چیه؟ تو رو اخراج میکنم. بعد از این همه سال خدمت صادقانه یه تعطیلات دراز مدت خیلی برات خوبه.
به این راحتی هم که میگینی؟ به همین راحتی. دیگه کافیه هرچی بدی کردی. فکر کردی من نمیدونم که تو نمیخواستی من و یوسف خوشبخت بشیم؟ من احمق نیستم. مگه همین چند روز پیش تو نبودی که منو تهدید میکردی؟ من جای دختر تو هم سلطان خانوم، اما از تو عاقل‌ترم. میدونستی؟ برای همین روزی که وارد این عمارت بشم تو از اینجا میری. تو داری منو تهدید میکنی؟ نه، من تهدیدت نمی کنم. فقط دارم بهت میگم وقتی که بیام تو این عمارت میخوام چی کارا بکنم. بهتر حرفامو جدی بگیری. هرچه زودتر برای خودت یه خونه پیدا کن عزیزم. ببین چی دارم میگم. فکر میکنی توی مسیری افتادی که داری موفق میشی، اما قبل از اینکه تو بهش برسی من توش بودم جونم. اگه بخوای چشم بسته به قله بری پرت میشی پایین. حالا میبینی که درست مثل یه آدمی هستی که مسیر رو بلد نیست و فرمانو دادن دستش. منو نگاه کن. این اصلا شبیه جایی سر خوردن نیست. چیزی شده حرف بزن منور. به نظر منم همینطوره پسرمو. به خدا دستت درد نکنه منور. آدم میخوره زمین اون وقت به کسی چیزی نمیگی دخترم. صبر کن بذار اینو بمالم رو صورتت. گرچه فکر نکنم الان دیگه خیلی اثر داشته باشه. نمیخوام مامان، گفتم چیز مهمی نیست. یعنی چی که مهم نیست منور؟ صورتتو نگاه کن، سیاه و کبود شده. ببینم تو خبر داشتی؟ راستش تقصیر من بود یوسف. یعنی چی؟ چرا تقصیر تو؟ دیروز منور میخواست یکم رانندگی کنه، اما یه دفعه یکم با سرعت رفت و یه حادثه پیش اومد. دخترم، آدم یه همچه چیزی پنهان میکنه؟ منور، چرا همون موقع که اومدی خونه به همون نگفتی دخترم؟ والا من ازش خواهش کردم که به شما حرفی نزنه. نمیخواستیم به خاطر یه موضوع کوچیک بی خودی شما رم نگران کنیم. مگه نه منور جان؟ به خدا دستت درد نکنه منور. اینطوری به برادرت قول داده بودی ها؟ مگه قول ندادی که آروم رانندگی کنی، مراقب خودت باشی؟ بس کن مادر، اون دیگه بزرگ شده. دیروز رام بود، امروز هارش شده، حالا اینقدر پر رو شده که منو تهدید میکنه. میشکنی؟ ببین چطور میشکنم. خاله سلطان چی شده؟ چی شکست؟ از دستم افتاد. ای وای، دستت هم داره خون میاد. راستش خونه کوچیکیه، اما اگه یکم تغییرات بهش بدم خونه خیلی قشنگی میشه. یه حیاط هم داره. گفتم اگه بشه فوراً میخرمش. الان گفتی که فوراً عروسی رو راه بندازیم، اما خونه که حاضر نیست چیکار میکنی؟ با معمار صحبت کردم، تا ما بخوایم مستقر بشیم حاضرش میکنم. خوبه پسرم،
اما موضوع خونه چیه؟ ما با هم چه قراری گذاشته بودیم؟ مگه قرار نبود دخترمون رو از ما جدا نکنیم؟ اگه مأموریتی چیزی پیش بیاد میتونه یه مدت از اینجا بریم، اما بقیه مواقع باید همینجا پیش ما بمونیم. درسته، اما باید یه خونه مستقلم داشته باشیم. مسئله اصلا مستقل بودن شما نیست پسرم. این عمارت یادگار پدر ماست. هم من هم بچه هام تو همین خونه بزرگ شدیم. درست نمیگم حسن خان؟ درسته داداش. از این پله هم که بپرسی بهت میگم. این بچه ها روزی چند بار از این پله ها بالا و پایین میرفتن. حالا هم نوبت نوه های ماست. تنها چیزی که میخوام اینه که نوه هام و بچه هام دورمون باشن. فقط همین. من شما رو درک میکنم قربان، اما من میخوام که یه خونه مستقلم داشته باشیم. حق با توی پسرم، کاملا حق با توی، اما به نظر من یه محبت غیر ضروریه. یعنی هر وقت خواستین بلنشین برین خونه خودتون و نوه هاتونم با خودتون ببرین. اوف. آش.